یه سوال، چرا تقریبا هر فروشنده لوازم آرایشی این آبرسان رو پیشنهاد میکنن؟ راستش قبل از اینکه خودم ازش استفاده بکنم فکر میکردم که خب حتما یه محصول خیلی فوق‌العاده است که انقدر ازش تعریف میکنن، ولی بعد از چند هفته استفاده یه چیزی دیدم که باعث شد با خودم میگم این واقعا همون کرمیه که همه دارن پیشنهادش میکنن و ازش تعریف میکنن. ممکنه که بعد از این ویدیو خیلی‌ها با من مخالف باشن، چون این محصول خب طرفدارای خودشو داره، ولی من نمیخوام بگم که خوبه یا بده. میخوام دقیق بررسی کنیم که آیا این همون چیزی هستش که فروشنده ازش تعریف میکنن یا نه. البته هر چیزی هم که توی این ویدیو میگم نظر شخصی خودم و بر اساس استفاده شخصی خودمه و یه سری هم به ترکیبات محصولم میزنم. آخر این ویدیو هم یه نکته خیلی مهم بهتون میگم که کمک میکنه که راحت‌تر بفهمید که این محصول به درد پوست شما هم میخوره یا نه، پس حتما تا آخر همراه هم باشید. در کل این محصول یه محصول خیلی خاصه، چون در عین اینکه طرفدارای خیلی زیادی داره و طرفداراش خیلی هم متعصبن، میتونه منتقدای جدی خودش هم داشته باشه. سلام، من نیلوفرم و اینجا بیوتی ساینسه. امروز قراره با هم دیگه مرطوب کننده کلیون رو بررسی بکنیم، مرطوب کننده‌ای که نقش آبرسان رو هم داره و کلی تعریف تمجید پشتشه. این برند یه برند ایتالیاییه که محصولات متنوعی داره. من فقط همین مرطوب کننده رو ازش استفاده کردم، ولی از محصولات دیگه‌ش هم بازخوردهای مثبتی شنیدم. نمیخوام در مورد خود برند قضاوتی بکنم، فقط میخوام ببینم که این مرطوب کننده واقعا اندازه شهرتش خوب هست یا نه. پس امروز کاری به شهرت برند یا حرف فروشندان ندارم، فقط بر اساس ترکیباتی که خود محصول داره و مصرف شخصی خودم این محصول رو بررسی میکنم و نظرم رو میگم. مهمترین نکته‌ای که راجع به این محصول وجود داره اینه که یه محصول چند منظور است. البته نه به این معنی که میاد چند تا مشکل پوستی رو درمان میکنه ها. منظور از چند منظوره بودن اینه که تقریبا تمام کارهایی که پوست برای حفظ نرمی و رطوبت بهش نیاز داره رو انجام میده، مثلا مرطوب کردن، نرم کردن، کمک به انعطاف پذیری پوست و اینجور چیزا که خب امروزه همه مرطوب کننده ها از هر برندی دیگه همین ادعاها رو دارن و تقریبا اینا رو انجام میدن. پس این مورد دیگه یه ویژگی خاص محسوب نمیشه. یه نکته دیگه ای هم که هستش اینه که هم برای صورت میشه ازش استفاده کرد، هم برای بدن. اما یه چیزی که توی نگاه اول توجه منو جلب کرد بافت محصوله. ظاهرش یه جوریه که فکر میکنی که با یه محصول سبک و زود جذب طرفی، ولی وقتی روی پوست میزنی تازه متوجه میشی که بافتش اونقدرام سبک نیستش. حداقل برای پوستای چرب که اینجوری بود و بافت نسبتاً حتی سنگین و دیرجذبی هم داشتش. برای اینکه این محصول سریع جذب بشه وقتی میخواید ازش استفاده بکنید باید یه مقدار خیلی خیلی کمی ازش بردارید. من خودم هر بار که استفاده میکنم با اینکه خیلی کم ازش استفاده میکنم ولی بازم احساس میکنم که پوستم چرب و براق میشه. بعد حتی بعد از اینکه جذب میشم حتی این حس از بین نمیره، همچنان این حس سنگینی و چربی روی پوست میمونه. انقدر همه جا راجع به بافت سبک و زود جذبش حرف زدن که احساس کردم من دارم اشتباه میکنم. ولی خب این محصول رو من به چند نفرم دادم، اونا هم تست کردن، نظر منو داشتن اونا. برام تقریبا مطمئن شدم که فقط تجربه شخصی من نیستش، واقعا سنگینه. حالا اگه شما جدیدن این محصول رو خریدید توی کامنت ها برام بنویسید بافتش چجوری بود و روی پوست شما چطوریه، چون من خیلی وقت دارمش. میگم شاید خب این جدیدا که میزنن یه ذره عوض شده باشه. البته یه نکته مثبتی که داره اینه که تقریبا تا الان باعث جوش زدن من نشده، با اینکه خیلی دیر جذبه روی پوست من، حتی میتونم بگم اصلا جذب نمیشه،
چون وقتی میزنم تا وقتی پوستم رو بشورم توی حالت ثابته، اون حالت هم همون حس براق بودنه. اینجوری نیست که بگم الان بزنم یه رب دیگه جذب میشه، چون بقیه آبرسانا مثلا کلینیک و کوزارکس و اینا اینجوریه، وقتی میزنی اون لحظه پوست احساس چربی داره، حالت براق شدگی داره، بعد وقتی که جذب میشه اون حسه از بین میره. ولی این محصول اونجوری نیستش. وقتی از روشم ضد آفتاب میزدم باعث پیل شدن و اینا نمیشه، ولی خب باعث میشد حتی ضد آفتابم هم دیر جذب بشه. توی فصل تابستون اصلا نمیشه سمتش رفت، باز زمستون یه ذره قابل تحمل تره. بیشتر تمرکز این محصول هم روی مرطوب کنندگیه تا آبرسان، مخصوصا که ترکیبی به اسم مینرال اویل داره که این ترکیب وظیفش این نیستش که آب رو وارد پوست بکنه، بلکه جلوی تبخیر شدن آب پوست میگیره، جلوی تبخیر شدن آب پوست رو میگیره. به جز این بخش زیادی از فرمولش روی حفظ رطوبت و جلوگیری از تبخیر شدن آب تمرکز داره، نه روی رسوندن آب به سطح پوست که وظیفه آبرسانه. پس یه سوال، منظورت اینه که این محصول آبرسانی انجام نمیده؟ نه بچه ها، منظورم این نیست. این محصول یه سری ترکیبات مثل گلیسرین و پنتنول و آلانتوین و اینا دارن که میان آب رو به لایه شاخی پوست منتقل میکنن که خاصیت آبرسانی دارن. ولی این محصول برای اینکه یه آبرسان قوی باشه به یه سری ترکیبات بیشتری نیاز داره و این ترکیبات برای یه آبرسان خیلی کمه. از عطرم نسبتاً زیاد توی فرمولش استفاده شده و بوش کاملا محسوس و میتونم بگم زیاده. اگه پوست حساسی دارید یا اگه با محصولات عطردار مشکل دارید این موضوع رو حتما در نظر بگیرید. راستش بوی خود محصول یه کوچولو منو یاد کرمای نیوا میندازه. بسته بندیش هم اگه اشتباه نکنم همین شکلیه، فکر نمی کنم جعبه داشته باشه، چون من یه مدت زیادیه که این محصول رو دارم، دقیق یادم نیستش که جعبه داشت یا نه، ولی خب به هر حال اطلاعاتی که روی خود محصول هستش کامله، بدون جعبه هم کمبودی حس نمیشه و هر اطلاعاتی که نیاز داشته باشید رو روش نوشته. طبق ادعای خود برند محصول تغذیه کننده و محافظت کننده پوسته. البته منظور از تغذیه کننده این نیستش که پوست رو تغذیه خاصی میکنه، منظور اینه که چربی ها و مواد نرم کننده که لایه سطحی پوست نیاز داره رو تامین میکنه. بعد روی پوست میاد یه لایه محافظ ایجاد میکنه که از تبخیر آب جلوگیری میکنه و کمک میکنه که پوست رطوبتش رو از دست نده. ویتامین ای توی ترکیباتش داره که آنتی اکسیدان رو میتونه از پوست در برابر رادیکال های آزاد محافظت کنه و به نرم شدن پوست هم کمک میکنه. پنتنول یا پروویتامین B5 داره که خاصیت آبرسانی و تسکین دهندگی خیلی خوبی داره. روغن بادام شیرین هم داخلش داره که به نرم شدن و حفظ رطوبت پوست کمک میکنه. آلانتوین هم که گفتم که داره که یه ترکیب تسکین دهنده و آبرسان محسوب میشه و میتونه به کاهش قرمزی و تحریک پوست کمک بکنه. حجم محصول 300 میله که شاید روی کاغذ زیاد به نظر نره، ولی برای من حتی 30 میل هم زیاده، یعنی مدت زمان زیادی ازش میتونم استفاده بکنم. دیگه طبق اطلاعاتی که روی خود محصول نوشته این محصول تست حیوانی نداره و تستای سازگاریش روی انسان ها انجام شده. البته روی محصول یه سری ادعاهای اغراق شدن دیده میشه، مثلا نوشته با روند پیری پوست مقابله میکنه، در حالی که اگه بخوایم منطقی بهش نگاه بکنیم از یه مرطوب کننده معمولی نباید انتظار چنین کاری رو داشته باشیم. اما برسیم به اون ترکیبی که باعث اون حس سنگینی و چرب شدگیه. وجود پارافینیوم لیکویدومه که الزاماً نقطه ضعف نیستش. این ترکیب اتفاقاً برای جلوگیری از تبخیر آب پوست خیلی موثره، ولی روی پوستای چرب ممکنه که حس سنگینی ایجاد بکنه و این دقیقاً همون حسی بود که من تجربه کردم. و چیزی که برای من عجیب بود این بودش که توی همچین محصولی هنوز از متیل پارابن و پروپیل پارابن به عنوان نگهدارنده استفاده شده. البته بر اساس شواهد علمی خب پارابن ها توی غلظت مجاز ایمن محسوب میشن. فقط چیزی که برای من جالب بود
این بودش که امروزه دیگه خیلی از برندها از نگهدارندهای جدیدتر استفاده میکنن. این محصولم طبق معمول کلی نسخه فیک داره که برای تشخیص یه سری نشونه ها داره. اولین نشونش مثلا اینه که توی این درش نوشته کلیونی که دیده میشه باید براق باشه. جنس بدنه محصول پلاستیک فشرده است و اصلا دچار فرو رفتگی نمیشه. روی پلمپ محصول پر از نوشته های ریز کلیونه و ته ظرف محصول رو اگه چک بکنید تاریخ انقضا حتما باید چاپ شده باشه. اما نکته مهمی که اول ویدیو گفتم بهتون میگم اینه که بعضی از افراد که پوست خشکی دارن هر چقدر یک کرم سنگین و چرب باشه بازم برای پوستشون کافی نیستش، که واسه این افراد خب این محصول میتونه یه محصول خیلی خوب باشه. ولی اگه پوست چربی داشته باشید حتی با وجود خشکی پوست باید دنبال یه محصول سبک باشید و به هیچ عنوان به نظرم سمت این محصول نباید برید و خود من به خاطر این حجم از سنگینی که داشت اصلا دوستش نداشتم و دیگه فکر نکنم استفادهش بکنم. مشکل محصول کیفیت پایینش نیست، مشکل اینه که برای همه پوستا مناسب نیست برخلاف چیزی که روش نوشته. ولی خب متاسفانه هم روی خود محصول نوشته که مناسب همه نوع پوستاست و هم فروشنده ها میان به همه پیشنهادش میکنن. حالا اگه شما هم تجربه مصرف از این محصول رو دارید توی کامنت ها بنویسید چطور.